خواص 5 سوره قرآن. سوره هایی که اگر با نیت پاک، استمرار و حضور قلب خوانده شوند، می توانند مسیر زندگی را آرام آرام تغییر دهند. این 5 سوره نه وردی جادویی هستند و نه وعده‌ای فوری، بلکه راهی مطمئنند برای بازگشت دل به آرامش، امید و گشایش. در این ویدیو به خواص 5 سوره از قرآن کریم می‌پردازیم، سوره هایی که هر کدام دری پنهان به سوی رحمت الهی است. سوره مزمل، همراه شب‌های سنگین. سوره مزمل سوره شب است، شبی که انسان در سکوت آن با خستگی‌هایش تنها می‌ماند. این سوره در زمانی نازل شد که پیامبر اکرم صلی الله بار سنگین رسالت را بر دوش داشت و شب پناه او برای اتصال با خدا بود. از همین رو مزمل سوره انسان‌های خسته است، کسانی که در دل شب جز خدا پناهی ندارند. در نقل‌های بزرگان آمده است که قرائت سوره مزمل می‌تواند دل‌های سرد شده را نرم کند و آشتی را به زندگی بازگرداند. برای زن و شوهری که میانشان فاصله افتاده، این سوره می‌تواند پلی دوباره بسازد. همچنین گفتند اگر چیزی در زندگی انسان گم شده باشد، چه یک شخص، چه یک فرصت و چه آرامش دل، مداومت بر سوره مزمل می‌تواند راه پیدا شدن را هموار کند. از دیگر خواص نقل شده برای این سوره، برکت در فرزند و خانواده، گشایش در ادای قرض و افزایش رزق و روزی است. بسیاری از اهل تجربه سوره مزمل را برای سبک شدن گرفتاری‌های مالی خوانده‌اند. همچنین در منابع و نقل‌های شفاهی از اثر آن در باطل شدن سحر و تسکین دردهای جسمانی یاد شده است. سوره جن، حصار نامرئی حفاظت. همه مشکلات انسان ریشه‌ای آشکار ندارند. گاهی دل بی دلیل ناآرام است، اضطرابی پنهان وجود را فرا می‌گیرد یا سنگینی عجیبی بر روح سایه می‌اندازد. سوره جن در چنین لحظه‌هایی معنا پیدا می‌کند. این سوره انسان را متوجه حقیقتی فراتر از عالم ظاهر می‌سازد، اینکه خداوند نگهبان همه عوالم است و هیچ چیز از سلطه او خارج نیست. علما و بزرگان قرائت سوره جن را برای رهایی از آزارهای پنهان، دور شدن شیطان و رفع ترس‌ها توصیه کرده‌اند. گفته شده است که این سوره می‌تواند به دل احساس امنیت عمیقی ببخشد و انسان را از نگرانی‌های بی‌دلیل نجات دهد. همچنین از آثار آن افزایش فهم و درک و روشن‌تر شدن نگاه انسان به زندگی یاد شده است. در برخی نقل‌ها آمده که مداومت بر سوره جن زمینه رویاهای صادقه و ارتباط معنوی عمیق‌تر را فراهم می‌کند. این سوره همچون دیواری نامرئی از نور انسان را در پناه الهی قرار می‌دهد و به او یادآوری می‌کند که حتی در ناشناخته ترین تاریکی ها نیز تنها نیست. سوره انشراح، باز شدن سینه و آرامش دل. سوره انشراح با آیه‌ای آغاز می شود که خود مرهم دل است. الم نشرح لک صدرک. انشراح یعنی گشایش، یعنی باز شدن سینه و سبک شدن دل. این سوره برای روزهایی است که انسان احساس می کند فشار زندگی نفسش را تنگ کرده و دلش دیگر توان تحمل ندارد. در روایات و گفته های علما آمده است که خواندن سوره انشراح آرامشی عمیق به قلب می بخشد و دلتنگی را کاهش می دهد. این سوره برای وسعت رزق، عافیت و سلامت روح و جسم بسیار توصیه شده است. از جمله خواص آن شفای دردهای سینه و مشکلات تنفسی ذکر شده و حتی در برخی منابع سنتی به اثر آن در دردهای کلیه و مثانه اشاره شده است. انشراح سوره‌ای است
برای نفس تازه کردن، برای زمانی که انسان فقط می‌خواهد لحظه‌ای از فشار رها شود و دوباره بتواند به زندگی امیدوار نگاه کند. سوره طلاق، امید در دل بمب است. نام سوره طلاق ممکن است در نگاه اول ذهن را به سمت جدایی و اندوه ببرد، اما حقیقت این سوره چیز دیگری است. سوره طلاق سوره راه خروج است. در دل این سوره وعده‌ای بزرگ نهفته است، وعده‌ای که خداوند می‌فرماید هر کس تقوا پیشه کند برای او راهی قرار می‌دهد و از جایی که گمان نمی‌برد روزیش می‌دهد. علما قرائت سوره طلاق را برای بهبود بیماری‌ها، ادای قرض، جلب محبت و وسعت رزق توصیه کرده اند. این سوره برای کسانی است که احساس می‌کنند در زندگی به بنبست رسیدند و راهی پیش روی خود نمی‌بینند. سوره طلاق یادآوری می‌کند که هیچ قفل بسته‌ای بدون کلید نیست و هیچ سختی‌ای همیشگی نخواهد بود. سوره زاریات، یادآور رزق حقیقی. سوره زاریات با سوگندهای الهی آغاز می شود و از تدبیر دقیق خداوند در عالم سخن می گوید. این سوره انسان را متوجه حقیقت رزق می کند، اینکه روزی فقط پول و دارایی نیست، بلکه آرامش، نور دل و میل به عبادت نیز بخشی از رزق الهی است. در نقل‌های علما آمده است که قرائت سوره زاریات سبب افزایش رزق و گشایش کارها می شود. همچنین از نورانیت قبر، رغبت به نماز، آسانی زایمان و بهبود بیماری‌ها به عنوان آثار این سوره یاد شده است. زاریات دل را به یاد خدا زنده می کند و انسان را از غفلت بیرون می آورد. این 5 سوره معجزه‌ای فوری و نمایشی نیستند، اما راهی آرام و عمیقند، راهی که با نیت خالص، صبر و استمرار معنا پیدا می کند. اگر انسان آنها را جزئی از زندگی روزمره خود قرار دهد، تغییر را کم کم احساس خواهد کرد. شاید نه همان لحظه، اما دقیقاً در زمانی که بیش از همیشه به آن نیاز دارد. اگه دلت آرامش میخواد، اگه گرهی در زندگیت هست که راهش رو نمیدونی، قرآن رو فقط نخوان، با آن زندگی کن. از همین امروز این 5 سوره رو وارد برنامه روزانت کن و اثر نورانی اونها رو با دل خودت لمس کن. اگه دوست داری با قرآن آرامتر شوی و راه گشایش را پیدا کنی، این کانال رو دنبال کن و این ویدیو رو ذخیره کن تا دوباره به اون برگردی.